السلام علیکم و رحمت الله برکاته. شما را با فرارشی عید قربان تبریک گفته به شما و تمام اهل عائلتان. اولا تنی صحت، خاطری جمع، همه خوشی‌های زندگی را آرزو ماندم. بگذار از لبانتان خنده دور نشود و ایمانتان مستحکم باشد. در پناه خداوند بزرگ باشید. عید قربان مبارک بار دیگر. رسید موسم قربانی مبارک، به یاری مشفق و جانی مبارک. به هم باشید ای خلق مسلمان، به نام حق ثناخوانی مبارک. فراوانی شود در کشور ما، نبیند درد و غم را مادری ما. ز فیض عید اضحی بهره گیریم، شود پر نور این بام و دری ما. ببخشد جرم ما معبودی بیچون، به ما خوشبختی آرد چرخ گردون. همه کبر و غرور قربان نمایید، ایا ای مردمی از غم جگرخون. تلاوت سوره قرآن نمایید، توانید مالک قربان نمایید. اگر امکان نبود باک نباشد، به درویش غذا احسان نمایید. دعا گوید به کل تاجیکستان، به ختلان و خوجند و هم زرفشان. به وحدت هم، به نارک هم، به درواز، به حصار و به روشان و بدخشان. مبارک باد امروز و همه روز، برای خلق آزاد دل افروز. دعا می گوید ابراهیم همیشه، که باشد خلق تاجیک خلق پیروز.